نتكلم ونذكر سنن الفطرة. درباري السنات هاي فطري إن شاء الله سخن ميكيب. نعم، منها إعفاء اللحى. که از جمله این سنت های فطری رها کردن ریش هست و قص الشارب و همچنین کوتاه کردن سبیل تقلیم الاظافر و همچنین گرفتن ناخن ها حلق العانه یعنی حلق الشعر الذي ينبت حول القبر سواء كان من الرجل او من المراه و همچنین تراشیدن موهای شرمگاه هم برای مرد و هم برای زن تراشیدن موهای آنه یا شرمگاه جمله سنت های فطری است. نعم و كذلك نتف الابط الشعر الذي ينبت في الابط و همچنین کندن و تراشیدن موهای زیر بغل. النبی صلی الله علیه و سلم وقت لهذه تقلیم الاظافر و حلق العانه و نتف الابط ان لا تترك اكثر من 40 يوم. پیامبر صلی الله علیه و آله و صحبه اجمعین یک سقف زمانی برای مدت زمان انجام این کارها تعیین کردن، یعنی نباید بیش از 40 روز بگذره مگر اینکه این سنت ها اجرا بشه و به عمل در بیاد. نعم فلا تترك اكثر من 40، لذا بیشتر از 40 روز این سنت ها ترک نمیشه. كذلك من سنن الفطره السواک، و همچنین مسواک زدن از جمله سنت های فطری است. السواک یستحب فی کل وقت، مسواک زدن در هر زمانی مستحب هست. و یتأکد عند تغیر رائحة الفم، و در هنگام بدبو شدن دهان اهمیتش و سنت بودنش بیشتر میشه. عند الوضوء، عند الصلاة، عند الانتباه القوم من قیام من النوم، هنگام وضو گرفتن، هنگام به نماز ایستادن و هنگام برخواستن از خواب هم مسواک زدن اهمیت بیشتری داره. عند دخول المنزل، عند قرائت القرآن، و همچنین هنگام ورود به منزل و هنگام قرائت قرآن کریم مسواک زدن اهمیت بیشتری داره. عند قیام اللیل، و همچنین هنگام ایستادن به نماز شب. كذلك قبل الموت اذا كان الرجل يعني ظهرت عليه علامات الموت يستحق قبل ان يموت كما فعل النبي صلى الله عليه وسلم. وهمچنین قبل از مرگ، یعنی وقتی که نشانه های مرگ بر فرد نمایان شد، آنچنان که رسول خدا صلى الله عليه وسلم قبل از موتشون و قبل از وفاتشون مسواک زدن، مستحب هست که اون شخص مسواک بزنه. والله اعلم.